به شبکه تلگرامی ما داخل شوید و شما از اولین ها شده MP3 ترجمه معنای قرآن را دسترس می کنید و همچنین در ویکتورین آزمون های ما نیز اشتراک می کنید. ما با هم پیش می رویم. با نام الله بخشاینده مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشابینان عزیز، مخلصان شبکه دانش و سنجش، شام شنبه است. ساعت در اروپا 19 و در مسکو 20. هر یک از شما را این لحظه هایی که با ما هستید خوش آمدید میگم و ما و شما در برنامه دانش و سنجش وقتی خودمون را خوش و گوارا و همچنین با فایده خواهیم گذرانید. و تا آن دمی که هر یک از ما و شما داخل به برنامه می شوید، یک کوتاه از پندهای از قرآن و از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته می گذاریم. خب تا آن دمی که همگان داخل به بازی ما میشوند و آزمونی ما میشوند، گیم پین را این لحظه ها من روی اکران برای شما نشان میدهم و بعد از آن صحبت را دوام خواهیم داد. برنامه را تا میتوانید به دوستانتان، به آنهایی که شما دوست میدارید روان کنید تا آنها نیز توانند در افیری مستقیم ما در برنامه دانش و سنجش اشتراک داشته باشند. در ترجمه معنای سوره اصحاب آیت 58 چنین آمده است: و کسانی که مردان مؤمن و زنان مؤمن را به هیچ گناهی که کرده باشند می آزارند، پس در حقیقت تهمت و گناهی آشکار را بر دوش می بردارند و در آخرت مستحق عذاب می گردند. در کتاب باغ نکوکاران بجز ان همین آمدنی آیت باز چندین حدیث های قوی کننده یعنی همین آیت آمده رسیده است. در یکی از این حدیث ها همچنان از ابو هریره الله از وی راضی باشد روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: با یکدیگر نجش نکنید، یعنی بدون این که قصدی خرید داشته باشید قیمت را نه افزایید تا دیگری را بفریبید. و یا در حدیث دیگر چنین آمده است: از ابن عمر الله از وی راضی باشد روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند از بین نجش نهی فرمودند، یعنی بین نجش این که شخص قیمتی چیزی را می بردارد در حالی که آن را نمی خرد تا بدین طریقه مردم را بفریبد. از این خاطر یک روز من سوالی داده بودم به یکی از نفرانی که با کاری سودا مشغول است و همون نفر گفت که در سودا یگان امکان و یا یگان علاج نیست که ما نفریبیم. من گفتم چرا؟ اگر که چنین باشد بهترش از آن سودای دست کش، یعنی درباره آن که مال را به این قیمت نخریده و اما به خریدار میگوید که من به این قیمت خریدم، الکی فریبی آن خریدار میشده است. و در این باره حدیث ها خیلی زیاد آمده رسیده است. از این خاطر امروز ما بعضی سوداگران را میبینیم که در سودایشان دروغ بسیار میگویند. آیا شما باور دارید که الله در آن سودای شما برکت میدهد حال آن که شما فریب میکنید؟ از این خاطر این یک یادرسی بود و بعد از این انشاءالله ما برنامه را آغاز میکنیم. و امروز قسمت اولی برنامه ما
آمیخته است و در قسمت دیگر ما درباره نماز برنامه آماده کردیم و انشالله ما و شما فایده خواهیم گرفت. و من میبینم که الکی چند نفر داخل به برنامه شدند و ما و شما قسمت اول را این لحظه خودی حاضر انشالله که آغاز میکنیم و بعد از آن خب دوام میدیم. خب بسم الله آغاز میکنیم قسمت اول را. سوالی اول: و مردم را ببینی که گروه گروه به دین الله می درآیند. در کدام سوره آمده است؟ سوره کهف، سوره فتح، سوره نصر، سوره فلق. کدامش درست است؟ بله ماشاءالله 6 نفر جوابهای درست گفتند. سوره النصر. و در آیت اولی آن همین سوره چنین آمده است: و مردم را ببینی که گروه گروه به دین الله می درآیند. وقتی که چنین شد پروردگار خود را سپاس گوی و از او بخشایش بخواه که او توبه پذیر است. پس بله و جوابی درست سوره نصر بود و اکثریت جوابهای درست گفتید ماشاءالله. ما و شما اینچنین باز دوام میدیم. در چت نیز میبینم که دنیا و آخرت جوابی درست گفتند. همچنین رحمت فرخور جوابی درست گفتید. خیلی خوب. آنهایی که در جایهای اول هستند شما روی اکران میبینید. یک نفر به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت من سوره اخلاص را دوست می‌دارم. چی جواب شنید؟ دوست دارید دروغ، دوست دارید به بهشت میبرد، دیگرش را نیز دوست دار. برای چی فقط این سوره را؟ کدامش درست است از آن واریانت هایی که شما میبینید؟ یک نفر به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت من سوره اخلاص را دوست می‌دارم. و چی جواب شنید؟ بله اولین جواب درست از جانب دنیا و آخرت به ما رسید آمد. و 4 نفر نیز جوابهای درست گفتند. بله دوست دارید به بهشت میبرد. یعنی چون این جواب گفتند رسول الله صلی الله علیه و سلم با اون نفری که گفت من خواندن سوره اخلاص را دوست می‌دارم. الله تعالی کند که ما و شما نیز دوست داریم خواندن این سوره را و دیگر سوره ها را و همچنین دوستداری ما دعا کنیم که ما و شما را به بهشت برد، بهشت را نصیب گرداند. آمین. آنهایی که در جاهای نمایان هستند مهرانه، مینا، واسع، ابو عمر و قاسم عادلیان. به سوال دیگر میگذاریم. کدامی از خلیفان را صاحب دو نور میگفتند؟ کدامی از خلیفان را صاحب دو نور میگفتند؟ ابو بکر صدیق، عثمان ابن عفان، عمر فاروق، علی ابن ابو طالب. کدامش درست است؟ جواب های شما. و برای چی صاحب دو نور میگفتند؟ اینش سوال ایرواگی است برای آنها که در چت ما می نویسند. برای چی صاحب دو نور میگفتند؟ آنهایی که در چت هستید نوشته کنید جواب هایتون را. اما آنهایی که داخلی برنامه ما هستند قریب همه جواب های درست گفتند. بله عثمان ابن عفان. بله ماشاءالله احمد علی. بله جوابتان ماشاءالله جواب درست برای آن که دو دختری رسول الله صلی الله علیه و سلم را به همسری گرفته بود. وقتی که یکیش وفات میکنه دیگرش را نیست به همسری میگیرد.
ماشاءالله. همچنین رحمت فرخار جوابتون درست بود ماشاءالله. مکسیم نیز درست گفتید. طیبه صالح ماشاءالله. و دوام میدهیم. آنهایی که در جایهای اول هستند شما روی اکران میبینید. مهرانه، ابوعمر، طیبه صالح، حارثه، قاسم عادلیان ماشاءالله. اسماعیل علیه السلام فرزندی کی بود؟ الیاس، هود، ادریس، ابراهیم علیهم السلام. اسماعیل علیه السلام فرزندی کدامی از پیامبران بود؟ میبینم جوابهای درست را در چت ما قریب همه جوابهای درست نوشته کردند. خیلی خوب، خیلی خوب. بله، 10 نفر در داخل برنامه نیز جوابهای درست گفتید. اسماعیل علیه السلام فرزندی ابراهیم علیه السلام بود و همه جوابهای درست گفتند. من بعضا سوالهای آسان را نیز انتخاب میکنم تا که برنامه ما یک کمی از همین آسانی ها باشد تا که شوق آور گذارد، یادرسی می شود همچنین. و به حکمت نیست. آنهایی که در جایهای اول هستند شما میبینید روی اکران. نامی همسر فرعون که موسی علیه السلام را زیر تربیهش گرفت. مریم، صفیه، خدیجه، آسیه کدامش درست است؟ نامی همسر فرعون که موسی علیه السلام را زیر تربیه خود گرفت کدام از آن وریانت هایی که شما میبینید؟ در سوره القصص من گوش کردم ترجمه معنا را. آنجا یادرسی بود یک بار دیگر درباره همین زن. با نام خودش نآمده است، اما مفسران گفتند که آسیه نامی همسری فرعون است و زیر تربیه خودش موسی علیه السلام را گرفته است. اگر همان قصه های قرآنی را به یاد بیارید، وقتی که مادرش فرزندش را به آب می پرتاید و از طرف دیگر فرعونیان می گیرند و الله تعالی با بزرگی خود پیستان تمام زنها را برای موسی علیه السلام حرام می گرداند بدون شیر مادر خودش. و حال آن که مادرش بسیار در رنج بود و ببینید که تا همون رنجوری مادر دور شود الله تعالی چگونه کمک کنند. خواهر موسی علیه السلام با فرعونیان رفته صحبت میکند، میگوید میخواهید من شما را به عائله به مادر نشان دهم که نیکو تربیه کند این کودک را. یعنی اول همین آسیه فرعون و فرعونیان را میگوید که بیا که ما همین کودک را با خود بمانیم که برای ما در آینده نیک باشد. حال آن که نمیدانستند که سبب مرگ فرعون و فرعونیان همین موسی علیه السلام بود. و بعدا همون خواهرش میگوید مادری هست که میتواند پیستان دهد. حال آن که فرعونیان نمیدانستند که این مادر حقیقی موسی علیه السلام است. اما به خاطر حکمت الله تعالی را ببینید که به خاطر بردن رنجوری مادر باز مادر خودش را به موسی علیه السلام نشان میدهد تا که از آن شیر خورد، از مادر خودش شیر خورد و به وای رسد زیر تربیه مادر خودش، با نوشیدن شیر مادر خودش. و این حکمت های الهی است که بسیار وقتی انسان هم میخواند بسیار جالب است و هم یک تربیوی نیز است. خب
همه تقریبا جوابهای درست گفتند. آنهایی که در جاهای اول هستند شما میبینید. سوال 6. اگر پدران و برادرانتان کفر را به جای ایمان انتخاب کنند آنها را دوست مگیرید. در کدام سوره است؟ در کدام سوره آمده است؟ اگر پدران و برادرانتان کفر را به جای ایمان انتخاب کنند آنها را دوست نگیرید. سوره توبه، نساء، مومنون و یا نصر در کدام سوره آمده است؟ خب جوابهای شما رو من انتظار. 6 نفر جوابهای درست گفتن. بله، توبه. خب در سوره توبه آمده است. خب 6 نفر جوابهای درست گفتند. بیایید سوره توبه آیه 23 را یک جای با شما نگاه میکنیم. چون من سوال را کمی دیگر گونه در برنامه های گذشته استفاده برده بودم. یک بار دیگر ما و شما انشالله به هم دیگر یادرسی میکنیم. خب در سوره توبه آیه 23 من ترجمه معنا را این لحظه عیناً میخوانم. ای کسانی که به الله و رسولش ایمان آورده اید، اگر پدران و برادرانتان دوست دارند که کفر را به جای ایمان انتخاب کنند آنها را دوست نگیرید و سیر و اسرار مسلمانان را به آنان فاش نکنید مادامی که آنان بر عقیده کفرشان هستند، یعنی اگر در کفر دوامت کنند. پس هر کس از شما دوستشان بدارد همانا نافرمان برداری الله تعالی کرده است و ستمکاران خواهد بود. و این از تفسیر طبری آمده است. اکنون امروز را ببینید. امروز حال آنکه اینجا پدر و برادران در مثال قرآن آمده است، اما دوستانی که بعضی از ما و شما دوستی میگیریم با کفار همکاری میکنند و در کفر هستند، اما دوستی با آنها میکنیم. حال آنکه باز در این مثال نیست، در سوره آل عمران اگر خطا نکنم باز مثال های زیاد آمده است که به دوستی نگیرید کافران را تا که از آنها نباشد. به این مانند مثال ها هست، اما ببینید که این محیط و بعضا محیط اروپایی و امریکایی فرزندان را این گونه تعلیم و تربیه میکند که محیط یعنی که من در نظر دارم، چون همیشگی در مکتب هستند و در بیرون هستند. انا همین آیت های کتاب الهی را فراموش کردند و ما و شما والدین باید که با فرزندان هم صحبت باشیم و یادآور شویم که این گونه آیت های قرآن است. کم نیستند مؤمنان، کم نیستند برادران ایمانی، آنها را برادر گیرید به جای کافران، تا که کافران موافق حدیث هم آمده است که کوشش ها میکنند تا که از خودشان گردانند. و یا باز ما و شما میدانیم که هر کسی که با آنها دوستی کند با آنها بیدار می شود، یعنی بیداری ابدی را در نظر داریم. و این بود یک کوتاه گفتنی ها و دوام میدیم. خب 6 نفر جوابهای درست گفتید. ابو عمر، مینا، مهرانه، قاسم، عادلیان و محمد، آنهایی که در جاهای نمایان هستید. کدامی از مشرکان میگویند که عزیر پسری الله است. نصارا، بت پرستان هندی، یهودیان،
اتیستان کدامی از مشرکان میگویند که عزیر پسر الله است. بله درست، یهودیان میگویند، اما 5 نفر نصارا را نیز انتخاب کردند. یهودان میگویند. خب در جستجوی علم درست گفتید، علی عمر درست گفتید، سعید درست گفتید، احمد علیف بله درست بود جوابتون، علی کمالوف نیست درست گفتید، ادیب قربان و جوابتون درست. و بیایید سوره توبه رو نگاه میکنیم یک جای با شما، آیتی 30 را. در آیت 30 سوره توبه چگونه آمده است؟ من ترجمه معنا رو عیناً میخونم. یهودیان گفتند که عزیر پسر الله است و نصارا گفتند که مسیح یعنی عیسی علیه السلام پسر الله است. این سخنی است که اصل ندارد، مانند گفتار کسانی است که پیش از این کافر بودند. الله لعنت و نابودشان کند. پس چگونه از حق به سوی باطل برگردانیده می شوند؟ یعنی الله تعالی مشرکان را لعنت کرده است و این گونه مشرکان حالا هم فرصت دارند که توبه کنند، توبه نصوح کنند. الله تعالی انشاءالله که می بخشد. یعنی سخنانی، یعنی مثل سخنانی مشرکان که فرشتگان را دخترانی الله می شمردند به یگان حجت و دلیل. و این گونه مثال ها خیلی زیاد است و 5 نفر جواب های درست گفتند. عزیر پسر الله گفته یهودان می گفتند. و بیایید اکنون ببینیم که ها جایهای بهترین را سزاوار شدند. جای 3 مینا مبارک باشد، جای 2 مهرانه مبارک باشد و جای اول نصیبی ابو عمر گردید مبارک باشد. همچنین قاسم عادلیان و محمد نیز در جاهای بهترین قرار دارد. من شما را صمیمانه تبریک میکنم. و بیایید اکنون قسمت دیگری برنامه رو من آماده میکنم. تماشابینان گرامی، قسمت دیگری برنامه ما درباره نماز است، چون که من گفته گذاشتم به شما پیشتر از این. و این یک برنامه‌ای که تعلیمی است، ما و شما دانش میگیریم و آن را میسنجیم انشاءالله. خب من قسمت دیگر را این لحظه ها انشاءالله پیشکش شما خواهم گردانید. گیم پین روی اکران، مرحمت داخل و بازی میشویم، داخل به آزمون میشویم. 431 109 این از گیم پین ما. خیلی خوب، مرحمت داخل شوید. آنهایی که میتوانند با واسطه VPN چگونه داخل میشوند، آن را یک برنامه ویدیویی برای ما کرده روان کنید اگر شما توانید، تا که ما این برنامه ویدیویی شما را پهن کنیم. خیلی خوب میشد، چون بسیاری ها داخل شدن نمیتوانند. از این خاطر ما میخواستیم که چگونه با VPN داخل میشود آن را به شما نشان دهیم. انشالله اگر فرصت دست داد خودمون میکنیم و اگر نه بین شما اونهایی که میتوانید مرحمت ویدیوی کوتاه کنید، 1 دقیقه 1.5 دقیقه طرز داخل شدن به واسطه VPN از روسیه به آزمونی کهوت و آن را تا که دیگران آموزند، یاد گیرند و در برنامه ما اشتراک کنند، چون امکان هست اما نه همه میتوانند که اشتراک کنند، چون نه همه میتوانند از VPN استفاده کنند. خب اینجا علی کمالوف گفتند که از روسیه نمیشد
البته می شود، ولی بسیاری از ما و شما طرزی داخل شدن رو نمیدونیم. یعنی VPN هست، از روی VPN استفاده کردن ممکن است. من میبینم که یک چند نفرانی که در برنامه ما این لحظه اشتراک میکنند از روسیه اشتراک میکنند. خب هر کسی که از روسیه هستند میتونید در چت نوشته کنید که از روسیه اشتراک میکنید. چند نفر در داخلی برنامه ما هستند از روسیه؟ چون VPN. خب اسماعیل خالوف گفتن بله. راما. اما من در خودی کهود در نظر دارم از روسیه بازی میکنید. روشن ماشاءالله. تقریبا که اکثریت در روسیه هستند از اونجا اشتراک میکنند. اما VPN به خودتان در تلفنتان به قبل اسکچت کنید و به واسطه VPN داخل شوید. خیلی خوب، بیایید قسمت دیگر رو این لحظه آغاز میکنیم. تیار باشید. درباره چون که گفته گذاشتیم درباره نماز است. سوال اول: برای مرده کدام نماز را میخوانند؟ نماز ویتر، نماز فجر، جنازه و یا تراویح کدامش درست است؟ شخص اگر کی از دنیا وفات کند کدام نماز را میخوانند؟ بله، همه جواب‌های درست گفتن. جنازه میخوانند. دیگر نماز نه، بلکه جنازه میخوانند. درست است جواباتون. ماشاءالله. همه جواب‌های درست گفتند. آنهایی که در جایهای اول هستند شما روی اکران میبینید. سوالی 2: کدامی از اینها در طهارت ضرور نیست؟ شستن 2 دستان تا آرینج، شستن روی، شستن پایها و یا سیواک کردن. کدامش درست است؟ 10 نفر جواب های درست گفتند. بله، مسواک کردند. خب مسواک برای آنهایی که نمیدونند این مسواک است. من روی استول خودم داشتم، یک بار نشان میدم برای آنهایی که شاید نمیدونستند. البته همه میدونند مسواک چی است. و خب خیلی خوب، جواب های درست نیست قریب از جانب هم آماده رسید در داخلی چت ما. مینا مهرانه، طیبه صالح، محمد و آریسه آنهایی که در جایهای نمایان هستند. همچنین آیت الله نیز در جایهای خوب هستید. سوال 3: یک نماز در مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم در مدینه چند برابر حسابیده می شود؟ 1000، 50، 100 و یا 27؟ کدامش درست است؟ یک نماز خواندن در مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم در مدینه چند برابر ثواب دارد؟ ماشاءالله. طیبه صالح درست گفتید. علی کمالوف درست گفتید. جستجوی علم درست گفتید. بله، روشن نیز درست گفتید. 1000 برابر زیاد بود است یک نماز خواندن در مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم. این گونه که باشد کوشش کنیم تا به همانجا هجرت کنیم. ببینید که در یک روز چند مرتبه نماز میخوانیم و چند نماز سنت را اجرا میکنیم. ببینید که یک نماز به چند نماز برابر بوده است. دعا کنیم که الله تعالی آسان گرداند ما و شما رو و آنهایی که آرزو میکنند و طرفهای بهترین به مدینه هجرت کرده و آنجا نماز خوانیم. و خب دوام میدیم. آنهایی که در جاهای نمایان هستند: مینا، طیبه صالح، قاسم عادلیان، حارثه محمد. کدام نمازها برای منافق مشکل است؟ فجر و مغرب، فجر و عشاء، شام و خفتن، ظهر و شام. کدامش درست است؟ با دقت باشید. کدام نمازها برای
منافق گذاریدنش مشکل است. خب دنیا و آخرت های به صالح، جستجوی علم. علی کمالوف، درست جواب هایتان. بله، فجر و عشاء، نماز بامداد و نماز خفتن. بارها میشنویم ما و شما، حتی در مسجد هم الحمدلله تاکیدها میکنند، میگویند که چرا اکثریت از شما در نماز بامداد و در نماز خفتن نیستید؟ سوال ها می شود. واقعا همین دو نماز برای منافقان مشکل بود است گذاشتنش، یا اینکه در خانه نیز بیدار شدنش به نماز بامداد مشکل است. جستجو کنید اگر چنین باشد در ایمان، و هر یک کس خودش میداند و به خودش سوال دهد چرا مثلا به نماز بامداد بیدار شده نمیتواند، یا اینکه وقتی نماز خفتن آمد خوابش میبرد پیش از آن. و هم در حدیثی آمده است که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که برای منافقان گذاشتنی خواندن نماز بامداد و نماز خفتن مشکل بود است. و هم دوام میدهیم. آنهایی که در جاهای نمایان هستند، مینا، قاسم عادلیان، طیبه صالح و حارثه و محمد، آنهایی که در جاهای اول هستید. سوال 5. کدام نماز را مسافر میتواند کوتاه خواند؟ سوال آسان. مغرب، عشاء، ظهر، عصر و مغرب، ظهر، عصر، عشاء، شام، خفتن، بامداد، کدامش درست است؟ کدام نماز را مسافر میتواند کوتاه کرده خواند؟ با دقت جواب ها را بینید و بعدا زیر کنید جواب درستتان را، چون که 30 ثانیه وقت داریم برای جواب های درست گفتن. کدام نماز را مسافر میتواند کوتاه کرده خواند؟ جواب پوره در داخل چت ما از جانب جستجوی علم آمده رسید. طیبه صالح آمده رسید. خیلی خوب. و 10 نفر جواب های درست گفتند. نماز ظهر یعنی پیشین، نماز عصر و نماز عشاء یعنی خفتن. و 10 نفر قریب همه جواب های درست گفتند. من همین 3 نماز را انسان میتواند کوتاه کرده خواند. هر کسی که مثلا مغرب رو انتخاب کردن، خودش مغرب 3 رکعت است و نماز شام رو کوتاه نمی کنند. و اکثریت جواب های درست گفتید. جایهای اول رو شما روی اکران میبینید و ما دوام میدهیم. سوال 6. آنهایی که این نماز را از دست دادند مثل که بایگری و آیله را از دست داد، کدام نماز را؟ فجر، عصر، ظهر و یا عشاء در حدیث آمده است. آنهایی که این نماز را از دست دادند مثل آنهایی که ثروت خود و اهل بیت آیله خودش را از دست داده است. ماشاءالله. جواب های درست در از جانب علی عمر آمده رسید. علی کمالوف، طیبه صالح. بله، جواب هایتان درست. نماز عصر. و 6 نفر جواب های درست گفتند. ببینید که نماز عصر چگونه مرتبه بالا داشته است. و 6 نفر جواب های درست گفتند. در چت ما نیز جواب های درست آمده رسید. ماشاءالله. خیلی خوب. و به سوال آخر میگذاریم. اگر قامت را شنیدید چگونه به جای نمازخوانی می روید؟ دویده، شتاب کرده، با پوشت حرکت کنید یا اینکه آرامانه، کدامش درست است؟ اگر قامت را شنیدید، قد قامت صلاتی گفتند، چگونه به جای نمازخوانی می روید یا اینکه الکی نماز آغاز شده است؟
و 7 نفر اکثریت جوابهای درست گفتند. بله، آرامانه، ندویده، شتاب نکرده، آرامانه حرکت میکنید. خب کیا اینجا در چت ما جوابهای درست گفتند؟ بیاید ببینیم. محمد مهدی جوابی درست گفتند. سعید بله جوابی درست گفتید. جستجوی علم. علی کمالوف، اسماعیل خالوف جوابهایتان درست. عمر اکبرов جوابتان درست. ادیب قربان و بله جوابهای درست گفتید. آرامانه. اما بعضی با خبر میشویم که میدوند، بعضی با خبر میشویم که شتاب میکنند، یا بعضی دیگر رو میبینیم که با صداهای بلند میآیند وقتی که الکی نماز گذاشته میشود. و یک روایت شنیده بودم که رسول از یک نفر وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله نماز میگذاشتند، وقتی نماز بود و میبیند که همگان نماز خوانده ایستادند و رکوع میرود و یعنی همین گونه رکوع کنان به صف آماده می ایستد و بعد از نماز رسول الله صلی الله علیه و آله میپرسند که کی این کار رو کرد و یک نفر از صحابگان میگوید که من. یعنی کاری خوب کردی و اما دیگر این گونه نکن. یعنی وی خواست همون نفری که به نماز شتاب میکرد و میخواست که همون برکت اولی نماز فرصت کند. از این خاطر رکوع کنان، یعنی رکوع کنان به صف میدراید تا که همون اولی نماز رو نیست، اما رکوع اول رو نیست به دست بیارد. و خب تماشابینان عزیز، من میبینم که اکثر از ما و شما جوابهای درست گفتیم. من میبینم که اکثریت دانش را گرفتند و امروز درست سنجیدند و بیاید اکنون میبینیم که ها جای بهترین را سزاوار شدند. ما و شما تماشا میکنیم. ابو عمر مبارک باشه جای سیوم نصیب شما گردید و جای دوم قاسم عادلیان ماشاءالله همچنین جای اول نصیب مینا گشت. باز جای سیوم و چهارم و پنجم واسه و طیبه صالح نیست در جاهای بهترین بودید. صمیمانه شما رو تبریک میکنم. بیاید یک بار دیگر تماشا میکنیم. ابو عمر جای سیوم، قاسم عادلیان جای دوم، مینا جای اول، همچنین واسه و طیبه صالح نیست در جاهای بهترین بودید. صمیمانه هر یک از شما را تبریک میکنم. خب تماشابینان عزیز، اینجا وقتی پایان برنامه ما آماده رسید. من با شما خیر و خوش میکنم. الله تعالی در حفظ و امانش ما و شما را نگه دارد و انشالله باز هفته دیگر کوشش میکنیم برنامه آماده کنیم و برای شما پیشکش نماییم. و اگر برنامه را دوست داشته باشید و اگر برنامه برای شما پسند شده باشد به دیگران تقسیم کنید. در واتساپ های خودتان میدونید یار و دوستان بسیار دارید، با آنها روان کنید تا که آنها نیز با خبر شوند، تا که آنها نیز فهمند که این گونه آزمون هست، آزمونی که در آن دانش میگیرند و آن را دانش را میسنجند. روان کنید تا که آنها با خبر باشند. دستگیری کنید، چون ما و شما از همدیگر در وابستگی داریم و این کاری که اجر و ثواب زیاد برای ما و شما آورده میرساند و انشالله این مشکل نیست که برنامه رو با دیگران تقسیم کردن. برعکس انشالله الله تعالی برای شما بر عوضی پهن کردن برنامه پاداشی نیک خواهد داد انشالله. خیر و خوش میکنم. الله نگهبانی هر یک شما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله
بهترین خلق الله و بهترین مرد تاریخ محمد صلی الله علیه و سلم. لحظه های آخرین رسول الله صلی الله علیه و سلم. سال نهم پس از هجرت بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم در حجة الوداع که یگانه حج فرضی نموده با یارانش بود رو به اصحابش نموده واسه می گفت و این آیات مبارک هم نازل شد: امروز دین شما را به کمال رسانیدم و نعمتهای خود را بر شما تمام کردم و اسلام را دین شما برگزیدم. ابوبکر صدیق رضی الله عنه چونین آیت به گوشش رسید و به گریه در آمد و به او گفتند: چی چیزی تو را به گریه آورد ای ابوبکر؟ این آیت هم مانند آیت های دیگری هست که به رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل می شوند. ابوبکر الله از او راضی باد گفت: این خبری فرارسی مرگ رسول الله صلی الله علیه و سلم است. محمد صلی الله علیه و سلم به سوی مدینه برگشت و 9 روز قبل از وفات بود که آخرین آیت از قرآن نازل شد. از آن روز که بر سوی الله باز می گردید بیمناک باشد، هر کس را پاداش عملش به پرگی داده می شود و ستم نمی بیند. پس از نزول این آیت مبارک بود که اثر رنجوری و دردمندی در چهره رسول الله صلی الله علیه و سلم پیدا گردید و گفت: می خواهم به زیارت شهیدان احد بروم. صلی الله علیه و سلم به سوی آرامگاه شهید گشتگان غزوه احد رفت و بالای قبرهای یاران شهیدش ایستاد و گفت: سلام بر شما ای شهیدان احد، شما از ما سبقت کردید و ما هم با خواست الله به شما می پیوندیم و من هم به نزد شما می آیم. و چون او صلی الله علیه و سلم از نزد شهیدان احد باز می گشت، از چشمانش اشک جاری گشته به گریه آمد. یارانش گفتند: یا رسول الله، چه چیز شما را به گریه آورد؟ گفت: پزمان برادرانم شده ام. گفتند: آیا ما برادران تو نیستیم یا رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ گفت: نه، شما صحابگان و یاران من هستید، اما برادرانم قومی هستند که پس از من می آیند و به من ایمان می آورند در حالی که مرا ندیدند. پس از گذشت 6 روز رنجوریش باز بیماری و دردمندیش بهتر گردید که آن زمان در خانه همسرش میمونه الله از او راضی باد بود و گفت: همسرانم را به نزدم بخوانید. همسران گرامیش همه گرد او صلی الله علیه و سلم جمع آمدند و از آنان خواست تا اگر ملال نباشد روزهای بیماریم در حجره همسری خردی عایشه الله از او راضی باد باشد. همسران همه گفتند: یا رسول الله، ما همه خواست تو را میپذیریم. محمد صلی الله علیه و سلم خواست از جایش برخیزد اما نتوانست. علی ابن ابو طالب به فضل ابن عباس
الله از آنها راضی باشد. آمدند و رسول الله صلی الله علیه و سلم را از حجره همسرش میمونه به حجره عایشه الله از آنها راضی باد بردند. و صحابگان باری اول رسول الله صلی الله علیه و سلم را در چنین حالت می دیدند. همگان در مسجد جمع آمدند. یکی از دیگری با تعجب و با آوازی پست می پرسیدند که رسول الله صلی الله علیه و سلم را چی شده است؟ عرق از تن رسول الله صلی الله علیه و سلم جاری بود. عایشه رضی الله عنها میگوید در زندگیم کسی را ندیده بودم که با چنین شکل عرق از تنش روان باشد. من دست رسول الله صلی الله علیه و سلم را گرفته و با دست خودش رخسارش را می موریدم، زیرا دست رسول الله صلی الله علیه و سلم از دست من خوبتر و پربرکت‌تر است. و او صلی الله علیه و سلم می گفت لا اله الا الله. مرگ دارای سقرات است. چون سخنان مهربانانه اصحاب در مسجد زیاد شد، رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت چی خبر است؟ گفتند یا رسول الله برای تو در هراسند. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت مرا به نزد آنان برید و خواست خودش از جایش برخیزد به نزد آنان رود، اما دیدند که نمیتواند. سپس او را به مسجد آوردند. چون او را به منبر برداشتند، آخرین خطبه و آخرین سخنان خود را به یاران ابراز داشته فرمود ای مردم، چنانی که من میبینم شما از جان من در هراسید. صحابگان گفتند بله همین گونه است یا رسول الله صلی الله علیه و سلم. پس او صلی الله علیه و سلم فرمود ای مردم، وعدگاه ما به شما در این دنیا نیست، بلکه در نزد حوض یعنی حوض کوثر است. سوگند به الله گویا چنان است که من از جایم حوض را می بینم. ای مردم، سوگند به الله من از آمدن فقر بر بالای شما ترس ندارم، اما آنچه که از آن ترس دارم دنیاداری است که شما برای دریافت آن مسابقه میکنید و همانند آنها که هلاک شدند هلاک میشوید. پس از آن رسول الله صلی الله علیه و سلم تکرار به تکرار می گفت شما را به الله قسم می دهم که نماز را هرگز ترک ننماید. و فرمود ای مردم، درباره زنها از خدا بترسید. درباره زنها به شما توصیه نیک می فرمایم. این چنین فرمود الله بنده ای را از بندگان میان دنیا و آنچه که نزد اوست گذاشت و بنده آنچه را که نزد الله است برتر شمرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم قبل از آن که از منبر پایان شود دعای برای مسلمانان نموده فرمود الله شما را در پناهش بدارد، الله شما را نگه دارد، الله شما را پیروز دارد، الله شما را پایدار دارد، الله شما را یاری دهد. و در پایان سخنش فرمود ای مردم، هر کسی از امتم را که تا روز قیامت از من پیروی میکند سلام و درود مرا بر او برسانید. بار دیگر رسول الله صلی الله علیه و سلم را خانه‌اش بردند و چون از خواندن نماز هم ناتوان گردید فرمود به ابوبکر بگوید با مردم نماز بگذارد.
عایشه رضی الله عنها گفت یا رسول الله، ابوبکر مردی دل نرم است و صدای پست دارد و وقتی قرآن میخواند زیاد گریه میکند. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود باید با مردم نماز بگذارد. عایشه رضی الله عنها میگوید من دوباره سخنم را تکرار کردم، اما رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود شما زنها رقیق القلب یعنی دل نرم هستید، با او بگوید با مردم نماز بگذارد. عایشه رضی الله عنها گفت سوگند به الله من این را نمیگویم و من دوست می‌دارم که این مسئولیت از ابوبکر برداشته شود و میدانم که مردم هرگز دوست نمی‌دارند که کسی در جای رسول الله صلی الله علیه و سلم بایستد و چون این کس را در هر رویداد به فعل بد میگیرند و من دوست می‌دارم که این مسئولیت از ابوبکر برداشته شود. پس از آن رسول الله صلی الله علیه و سلم در خود اندک قدرت برای از حجره بیرون آمدن و نماز خواندن احساس کرد و با پای خود به مسجد رفت، در حالی که ابوبکر الله از او راضی بود با مردم نماز می‌گذارد. ابوبکر صدیق خواست یک کنار شود که رسول الله صلی الله علیه و سلم به او اشاره کرد تا در جای خود بماند. او صلی الله علیه و سلم آمد و کنار او ابوبکر نشست. در همین لحظه یعنی لحظه های آخری از حیات رسول الله صلی الله علیه و سلم بود که عبدالرحمن ابن ابوبکر الله از او راضی بود در دست مسواک و نزدش وارد شد. رسول الله صلی الله علیه و سلم به سوی مسواک می نگریست، اما از شدت بیماری نمی توانست بگوید مسواک را به من ده. عایشه رضی الله عنها درک نمود که او صلی الله علیه و سلم چی می خواهد و برای همین مسواک را از برادرش عبدالرحمن گرفت و در دهان رسول الله صلی الله علیه و سلم گذاشت. پس از آن دختر یگانش فاطمه الله از او راضی بود به نزد پدرش وارد گردید و اشک از چشمانش سرازیر شد، زیرا هرگاه دختری جگربندش به نزدش وارد می شد رسول الله صلی الله علیه و سلم از جایش برخاسته از پیشانیش بوسه می کرد. اما این دفعه حال صورت دیگری گرفته بود. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت به من نزدیک بشو ای فاطمه. رسول الله صلی الله علیه و سلم چیزی به گوش فاطمه گفت و گریه‌اش بیشتر گردید. و چون رسول الله صلی الله علیه و سلم دید که فاطمه گریه می کند باز گفت به من نزدیک بشو ای فاطمه. باری دیگر او صلی الله علیه و سلم به گوش جگربندش چیزی می گفت و دیدم که فاطمه این دفعه می خندید. پس از وفات رسول الله صلی الله علیه و سلم از فاطمه پرسیدم که رسول الله صلی الله علیه و سلم به تو چی گفت؟ فاطمه الله از او راضی بود گفت بار اول به من گفت ای فاطمه من امشب به نزد پروردگارم می روم. من گریه کردم چون دید که من گریه می کنم. بار دیگر گفت تو اولین کسی خواهی بود که به نزد من می آیی و من خندیدم. عایشه رضی الله عنها می گوید پس از آن رسول الله صلی الله علیه و سلم از کسانی در خانه بوده خواست که هر دوی ما را تنها گذارند و از من خواست که به او نزدیکتر شوم. او صلی الله علیه و سلم سرش را در بغل همسرش گذاشت و دستانش را بالا نموده دعا میکرد که آنگاه جبرائیل علیه السلام به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد شد و گفت
یا رسول الله، فرشته مرگ پشت در است. اجازت وارد شدن به نزد شما را می خواهد و از کسی قبل از شما اجازت وارد شدن را نخواسته است. محمد صلی الله علیه و سلم گفت: با او اجازه بده ای جبرائیل. فرشته مرگ به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد شد و گفت: سلام الله بر تو ای رسول الله. الله مرا فرستاد تا تو را بین این که در دنیا باقی بمانی و یا این که به نزد پروردگارت بروی. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت: بلکه به رفیق اعلی. پس فرشته مرگ در نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم نشست و از روح پاک محمد ابن عبدالله خواست تا به سوی رضاگی پروردگارش از تن رسول الله صلی الله علیه و سلم بیرون شود و دیدم که دست او صلی الله علیه و سلم پایان شد و سرش را در بغلم گذاشته بود. گران شد. این دم دانستم که جان به حق تسلیم نمود. از حیرت نمی دانستم چی کار کنم مگر اینکه در مسجد را باز کرده و فریاد زنم که رسول الله صلی الله علیه و سلم جان به جان آفرین سپرد. اینجا بود که مسجد همه به گریه آمد. علی ابن ابو طالب الله از او راضی بود از حیرت در جای خود نشست. عثمان ابن عفان به مانند کودک گشت که از دستش به طرف چپ و طرف راست می کشیدند. عمر ابن خطاب شمشیرش را کشید و می گفت: کسی می گوید که محمد مرده است، سرش را از تنش جدا می کنم. و گفت: تنها او چون موسی علیه السلام که به ملاقات پروردگارش رفته بود برای ملاقات رفته است و خواهد برگشت. اما چون ابوبکر الله از او راضی بود به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد شد، چادر را از روی ایشان یکسو کرد و او را به آغوش گرفت و می گفت: ای خلیل الله، ای صفی الله، ای حبیب الله، ای نبی الله. بعد از این دیگر مرگ را نخواهی چشید.